داشتی کبابی؟ درست موشی 50 کباب محلی 50. Seven is actually that everything is okay, yes? راستی یکی چند دونه؟ بزرگوار؟ 30 چنده؟ آره اشکال ظلمه که اون بالا
چه بریزم برکن؟ یه معلی خیاره هر چی میگم بازی قور میزن. بگی دست دور که دست بده من اضافه اون اصلا نیست. به های محلی ببر 25 چه شلغمی در اومد آقا بادم جون 15 هویج 15 بادم جون 15 هویج 15 شلغم 15 گوجه 25 گوجه 25 گوجه 25
آقا 100 تومن میدیم آقا. بله. آقا بیا سفید ببر 25 25 25 داده کن